معتقدم که عشق یه چیزی شبیه نمازه. ما در نماز وقتی تکبیر رو میگیم و خداوند رو اراده میکنیم، اگر سرمون به این ور و این ور بره این نماز باطله. من معتقدم در عشق هم قضیه همینه. اگر من کسی رو در قلبم اراده کردم و بهش عشق ورزیدم، من دیگه اجازه نداره دلم و سرم این ور و اون ور بره. من باید وفادار بمونم. ما میگیم یک عشق عروج است و رسیدن به کمال. یک عشق وسواس درون است و تمنای وصال. یک عشق سکوت است و سخن گفتن چشم. یک عشق خیال است و خیال است و خیال. میشه ببینمت؟ بیا ببینمت. ببینیم همدیگر رو. الان میام میبینمت. اگه گفتی کدومش عشقه؟ الان میام میبینمت. مولانا میگه این رها کن عشقهای صورتی. عشق بر صورت نه بر روی سطحی. عشق به این بزک ها رو بذار کنار، نه اون چهره پاک انسانی رو. آنچه معشوق است صورت نیست آن، خواه عشق این جهان یا آن جهان. آنچه بر صورت تو عاشق گشته ای، چون برون شد جان چرایش هشته ای. تو اگر عاشق چهرشی چرا وقتی میمیره میذاریش میری؟ عشق لیاقت میخواد مهران عزیزم و عاشق جرأت.